آقایان میگن حدیث قدیر چون در صحیح نیامده، در صحیح بخاری نیامده، صحیح مسلم خیلی ناقص نکرده، خیلی قبول ندارن. اولا از اینها میخوام این عشره مبشره با این اهمیتی که آقایان دارن، با این خلاصه تمطراق نقل میکنن، چرا مسلم و بخاری تو کتاباش نیاورده؟ چرا همین جواب بدن به ما. چرا اینقدر اهمیت داره که خدایالان به 10 نفر از اینها بشارت بهشت داده؟ این یک. دو، به ما بگن عشره مبشره یعنی 10 نفری که حضرت بشارت داده. اینا چیا هستن؟ یک جا داره 10 نفر، 12 نفر، 13 نفر، 9 نفر. حتی خود عدد 10 درست نمیشه. عدد 10 را نمیتونن درست کنن. 3، راوی اصلی عشره مبشره کیه؟ میتونن برای ما اثبات کنن که ایشون واقعا این مطلب رو از پیغمبر شنیده، یا به تعبیر ابو هریره هذا من کیس ابی هریره که بخاری هم دارد.